ای خالق سپیده دم، امروز را با نام تو آغاز می کنم. همچون نقاشی که بوم سفید را پیش رو دارد، از تو می خواهم رنگ‌های عشق و ایمان را بر روزم بپاشی. خدایا سپاسگزارم برای نوری که تاریکی را می شکافد، برای هوایی که جانم را تازه می کند، برای قلبی که دوباره می تپد و برای فرصتی که امروز به من بخشیدی. خدایا سپاسگزارم برای هر لبخند که جهان را روشن‌تر می کند، برای هر نگاه مهربان که دل را گرمتر می سازد، برای هر کلمه محبت که امید را زنده می کند و برای هر لحظه دعا که مرا به تو نزدیکتر می سازد. خدایا سپاسگزارم برای خانواده‌ام که پناه دل من هستند، برای دوستانم که همراهی صادقانه اند، برای کسانی که در مسیر زندگیم آمدند و حتی برای کسانی که رفتند و درس عشق دادند. خدایا سپاسگزارم برای صدای پرندگان که آزادی را می‌خوانند، برای وزش نسیم که آرامش را در جانم می‌نشاند، برای باران که پاکی را بر زمین می‌بارد و برای سکوت شب که مرا به دعا دعوت می‌کند. خدایا سپاسگزارم برای امروز که هدیه‌ای تازه است، برای فردا که امیدی نو خواهد آورد، برای گذشته که درسی بزرگ بود و برای اکنون که لحظه‌ای مقدس برای شکرگزاری است. خدایا سپاسگزارم برای ایمان که چراغ راه من است، برای امید که مرا به فردا میبرد، برای عشق که معنای زندگی است و برای شکرگزاری که همه چیز را زیباتر می کند. خدایا سپاسگزارم برای هر صبحی که با نور آغاز می شود، برای هر شبی که با سکوت پایان می یابد، برای هر فنجان چای که آرامش می بخشد و برای هر قدمی که مرا در مسیر زندگی پیش می برد. خدایا سپاسگزارم برای ذهنی که می تواند بیاندیشد، برای روحی که می تواند دعا کند، برای دستانی که می توانند عشق ببخشند و برای چشمانی که زیبایی را می بینند. خدایا سپاسگزارم برای هر بار که دل خسته شد اما امید دوباره شکوفه داد، برای هر بار که اشک جاری شد اما آرامش در جان نشست، برای هر بار که راه تاریک شد اما نور تو مرا هدایت کرد، و برای هر بار که زمین خوردم
اما دوباره برخاستم. خدایا سپاسگزارم برای طبیعتی که مرا به یاد عظمت تو می اندازد، برای کوه‌ها که استواری را می آموزند، برای رودخانه‌ها که جاری بودن را نشان می دهند و برای درختان که صبر و رشد را یادآور می شوند. خدایا سپاسگزارم برای هنر که روح را زنده می کند، برای موسیقی که دل را آرام می سازد، برای شعر که اندیشه را پرواز می دهد و برای سکوت که حقیقت را آشکار می کند. خدایا سپاسگزارم برای هر فرصت تازه، برای هر آغاز نو، برای هر مسیر روشن و برای هر لحظه حضور تو. خدایا سپاسگزارم برای بودن، برای زیستن، برای آموختن، برای دوست داشتن. خدایا سپاسگزارم که هر روز می توانم بگویم خدایا سپاسگزارم، خدایا سپاسگزارم، خدایا سپاسگزارم.